امام صادق علیه السلام میپرسید یه آدمی تجارت میکنه، پولی در میاره، وقتی که خودشو اجیر میکنه، مزد بگیره، کارمند بشه، کارگر بشه، همون قدر بهش میدن که خودش میخواست تجارت بکنه. اجازه داره؟ فقال لا یؤاجر، نباید خودشو اجیر کنه کسی که میتونه خودش پول در بیاره. ولکن یسترزق الله عز وجل و یتجر، بره روزیشو از خدا بگیره و تجارت کنه. ادامه میدیم روایت رو. فانه اذا آجر نفسه حضر علی نفسه الرزق، کسی که میتونه خودش پول در بیاره، بره کارمند بشه، مزد بگیر بشه، روزی خودشو بسته. چرا روزی خودشو بسته؟ خدا میگه ریسک نکردی، بستی خودتو به دست کارفرما، برو دیگه روزت بسته. امیر المؤمنین علی علیه السلام میفرمودن و ان استطعت ان لا یکون بینک و بین الله ذو نعمت فافعل، بین خودت و خدا ذو نعمت قرار نده، حقوق از دست کسی بگیری. فانک مدرک قسمک و آخذ سهمک، سهمتو دریافت میکنی، نترس، ریسک کن. برای چی میری کارمند میشی؟ میترسی خودت نتونی در بیاری؟ میفرماد نترس، شجاع باش، سهمتو دریافت میکنی، نترس، ریسک کن. برای چی میری کارمند میشی؟ میفرماد نترس، شجاع باش، سهمتو دریافت میکنی. آقا بالاخره کارمند شریف داریم، بگو بی احترامی نکن. بله کارمند شریف داریم، چرا نداریم؟ همین. یکمی بیشتر تحویل بگیر. نمیخوام، این جوونا میترسن برن همون کارمند شریفه بشن. آقا بالاخره هر کارگاهی یه عده کارمند داره، یه عده کارگر داره. بله نمیشه که همه کارفرما باشن. 10 نفر دوره هم دیگه جمع بشن، یه کارگاه تولیدی را بندازن، خودشون هم با هم دیگه کار بکنن، خودشون همه صاحبکار نیستن؟ مگه ما میذاریم ارزه من بیشتره، اون بغل دستیم ارزش کمتره، پول من کار کنم اون پول ببره؟ منتظرین حضرت رو نگاه کن. کارمندی خوب نیست مگر اینکه آدم مجبور باشه.